درود دوستان عزیز و گرامی، امیدوارم که هستی خوب و خوش و سلامت باشید. بریم به 3 حدیث یک نظر بندازیم. خب دوستان عزیز، اولین حدیث در جامع ترمذی نمبر 2784 کتاب جلسه حدیث 54 درجه صحیح دارالسلام و اینجا هم از حدیث حسن صحیح حسن صحیح است که در همون درجه صحیح قرار میگیره. نرید ابن عباس به نقل از ابن عباس، پیغمبر اسلام curse the woman who imitate men and the men who imitate women. میگه پیغمبر اسلام لعنت فرستاد به کسی که تقلید از زن میکنه و زنی که تقلید از مرد میکنه. هم عربیش میتونی خودتان بخونید. بریم در حدیث بعدی. دوستان این حدیث است از کتاب صحیح مسلم کتاب 31 حدیث نمبر 5984. این خیلی طولانی است، من یک کمشه براتون میخونم و ترجمه میکنم تا اونجیش که مشخص باشه. عایشه the wife of Allah's apostle زن پیغمبر اسلام said گفت the wives of Allah's apostle خانم های پیغمبر اسلام sent فاطمه فرستادن فاطمه را the daughter of Allah's messenger دختر پیغمبر اسلام را to Allah's apostle پیش پیغمبر اسلام. She sought permission اجازه گرفت to get in که داخل بیاید as he had been lying که پیغمبر اسلام دراز کشیده بود with me همراه عایشه in my mantle در لباس عایشه. خب پیغمبر اسلام دوستان عزیز لباس عایشه را اینجا به تن داشته. جالب است، من این حدیث را میگذارم خودتان تا آخرش عکس بگیری و بخوانی، چیزی تغییر نمی کنه. حالا یک حدیث دگان براتون میارم دوستان عزیز که ببینیم در این حدیث چی گفته. این حدیث هم از الآداب المفرد نمبر 600 درجهش صحیح است، حکم صحیح الالبانی توسط البانی صحیح است یا عربیش است بگیری. ایام طولانی است، تغییری در حدیث نمیه دوستان عزیز. من میخوانم یک مقدارش. سعد بن الاس reported نقل شد that عثمان که عثمان ان عایشه و عایشه told him به او گفتند that ابو بکر asked for permission to come into messenger of Allah ابو بکر اجازه خواست که بیاید و پیش پیغمبر اسلام. While he was lying در زمانی که او دراز کشیده بود of عایشه's bed در تخت عایشه wearing پوشیده بود عایشه's woolen shirt لباس پشمی عایشه را. پیغمبر اسلام شما دوستان عزیز حدیث تا آخر میتونی بخونی چون هیچ تغییری در ای که پیغمبر اسلام لباس ما اینجوری شکار داریم که پیغمبر اسلام لباس عایشه را پوشیده، هیچ تغییری دیگر نمیه. ابوبکر و عمر و عثمان همه میرن پیغمبر اسلام میبینن. به هر حال دوستان عزیز ببینید چقدر جالب است، پیغمبر اسلام کراس درسر بوده. پس دوستان عزیز پیغمبر اسلام خودش تقلید میکرده یا نقل میکرده یا لباس زنانه میپوشه، چیزی که زن میپوشه یا همون لباس میپوشه، لباس عایشه را. چند حدیث دیگه هست در این مورد دوستان عزیز که البته کم زمان بر است و مسلمین سعی و تلاش کردن که حدیث ها را حذف کنن که پیغمبر اسلام خودش میگه به من اگر لباس عایشه در تن من نمی بود آیات نازل نمیشد. حالا تا او را پیدا کنیم مهمش همیست دوستان عزیز که پیغمبرتان کراس درسر بوده، لباس زنان هم میپوشیده، شوخک بوده، لباس خانم خدا میپوشیده. دایی خیلی نیست دوستان عزیز. خودش لعنت میفرسته کسی که تقلید زنانه یا مردی که تقلید زن یا زنی که تقلید مرد کنه. یعنی کارهایی را ببینید تقلید به این معناست کارهای اونا را بکنه، یعنی لباس اونا را بپوشه، آرایش مثل اون، یک مرد که مثل لباس زنانه بپوشه، آرایش زن نکنه، یک زنی که لباس مردانه بپوشه و خود آزار حالت مردانه جور کنه، خودش لعنت فرستاده و خودش لباس زنانه پوشیده. خیلی جالب است. حالا من میدونم مسلمین خیلی میتونن بهانه بیارن در این مورد، اما
حدیث ها صحیح هستند. از اول تا آخر پیغمبر شما لباس زن خود پوشیده. موفق باشی. شب و روزگارتان خوش.